امشب در 24 توقیف نفتکشی با پرچم جزایر مارشال در آبهای آزاد عمان توسط نیروی دریایی ایران. آمریکا گفته این اقدام تهدیدی برای امنیت دریایی و اقتصاد جهانه. همزمان با انتشار گزارش‌هایی از احتمال آزادسازی دارایی مسدود شده ایران در کره جنوبی، وزارت خزانه‌داری آمریکا 4 مقام سپاه رو در ارتباط با زندانیان دو تابعیتی تحریم کرد. درز اطلاعات فوق سری درباره نگرانی آمریکا از گسترش حضور نظامی چین در خاورمیانه. واشنگتن پست از آغاز دوباره ساخت و ساز چین در یک تأسیسات نظامی در امارات متحده عربی خبر داد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. نیروی دریایی ایران نفتکشی با پرچم جزایر مارشال رو در دریای عمان توقیف کرده. ارتش ایران به خبرگزاری‌های داخلی گفته این کشتی بعد از برخورد با یک شناور ایرانی توقیف شده. فرماندهی ناوگان پنجم نیروی دریایی آمریکا در بیانیه گفته نفتکش ادوانتج سوئیت در جریان توقیف سیگنال خطر صادر کرده. به گفته ناوگان پنجم توقیف این نفتکش خلاف قوانین بین‌المللی و ثبات و امنیت منطقه رو مختل می‌کنه. این فرماندهی گفته ایران باید فوراً این نفتکش رو آزاد کنه. بر اساس داده‌های سایت مارین ترافیک که رفت و آمد شناورها رو ردیابی می‌کنه، مبدأ این نفتکش کویت و مقصدش بندر هیوستون در ایالت تگزاس بوده. آخرین موقعیتی هم که از اونجا سیگنال فرستاده بعد از ظهر پنجشنبه در آب‌های شمال مسقط پایتخت عمان بوده. آرش علایی همکارم اینجا در استودیو با ماست. با جزئیات بیشتر چه میدونیم چه اتفاقی افتاده؟ این بیانیه‌ای رو منتشر کرده ارتش آمریکا در واقع سرفرماندهی نیروی دریایی ارتش آمریکا میگوید که در حواشی بعد از ظهر روز 27 آپریل، یعنی روزی که ما الان در آمریکا هنوز در اون هستیم، ساعت حدوداً 1:15 به وقت محلی به نظر میآید که این شناور، این نفتکشی که با پرچم جزایر مارشال حرکت می‌کرده است در آب‌های همونجوری که شما گفتی در نزدیکی شمال مسقط در واقع توسط نیروی دریایی سپاه این نفتکش توقیف شده است. این اختلافی است که الان بین اون چیزی که آمریکایی‌ها میگویند و اون چیزی که جمهوری اسلامی میگه. جمهوری اسلامی نمیگوید این نفتکش رو توقیف نکرده است، میگوید که ارتش جمهوری اسلامی این نفتکش رو توقیف کرده. معمولاً هم ارتش تو دریای عمان فعال‌تره تا سپاه. همین داستان هم راجبش ما صحبت کردیم، اما با این حال یادمون هست که اون روند فرستادن سلاح به یمن از همونجا رد می‌شود. یعنی جایی نیست که فقط مال ارتش باشه. سپاه میدونیم که اونجا حداقل از طریق فرستادن سلاح، از طریق حالا یک سری لنج‌های خصوصی که تا حالا آمریکایی‌ها و فرانسوی‌ها بارها اونها رو توقیف کردن، اونجا فعال هست. نکته دیگری هم که ما الان داریم راجبش میشنویم، AP گزارش داده است که مالک اصلی این نفتکش در واقع چینی هست. حالا با اینکه تحت پرچم جزایر مارشال حرکت می‌کرده، که اینم یه داستان دیگه است که دوباره راجبش صحبت کردیم. این کشتی‌ها، نفتکش‌هایی که جمهوری اسلامی مرتب داره بهشون حمله میکنه و ما تا حالا یک بار هم ندیدیم که مالک اصلی این کشتی‌ها آمریکایی باشد یا به نوعی به ایالات متحده ربط داشته باشه. اسرائیلی بودن، یونانی بودن، کره جنوبی، ژاپنی. این موقعی که ژاپنی‌ها رفته بودن به جمهوری اسلامی در زمان ترامپ که بخوام باشون صحبت کنن، همون موقع که این شایعه هم که اگه این داستان بخواد رندوم باشه رو یه مقدار میبره زیر سوال، به این معنی است که به نظر میآید جمهوری اسلامی اینها رو در واقع این طعمه ها رو در موردشون تحقیق میکنند، شاید مطمئن بشه که در واقع صاحبشون آمریکایی نیستن یا مستقیم با آمریکایی ها ربط ندارن. ایران میگه که ظاهرا این نفتکش یک رویارویی یا برخوردی داشته با شناوری ایرانی. جزئیات زیادی ندادن آمریکایی‌ها، ولی در موردش چه میگن؟ هیچی نگفتن. این هم یک نکته دیگری است که در این بیانیه سرفرماندهی نیروی دریایی آمریکا جاش خالی است. سرفرماندهی نیروی دریایی آمریکا نگفته است که آیا این برخورد اتفاق نیفتاده است، آیا ایرانی‌ها دروغ میگویند. گفته این ساعت در این منطقه این نفتکش توقیف شده است و بعدم یک راست رفته به اینکه این رفتارهای ایران رفتارهای غیر منطقی است و امنیت تجارت دریایی آزاد رو به خطر میندازه، اقتصاد جهانی رو به خطر میندازه. نکته دیگری که من میخوام بهش اشاره کنم این است که این داستان در زمان دولت ترامپ هم اتفاق افتاده، یادمون باشه. این بد اخلاقی‌های دریایی، حالا شاید ما اسمش رو بگذاریم، بین ایرانی‌ها و کشتی‌هایی که در اون منطقه رد می‌شدن از خلیج فارس، و اون موقع دولت ترامپ هم خیلی کار زیادی نتونست در این زمینه انجام بده، غیر از که بره سراغ متحدینش و بگوید که اونها هم باید شروع کنن
نفتکش‌های خودشون رو ازشون محافظت کنن، خودشون باید نیروی دریایی خودشون ارسال کنن که اونم بخش دیگری است از سیاست ایالات متحده در منطقه خلیج فارس، خارج شدن آمریکا و در این حال سعی کردن به اینکه بقیه متحدین این کشور در اون منطقه در امنیتش، حداقل در حفظ امنیت منطقه خلیج فارس، اونها رو هم درگیر بکنه. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم اینجا در استودیو. دولت آمریکا تحریم‌های علیه سازمان اطلاعات سپاه پاسداران و سرویس امنیت داخلی روسیه به اتهام مسئولیت یا همدستی در بازداشت غیرقانونی شهروندان آمریکایی اعمال کرده. یک مقام ارشد دولت بایدن گفته آمریکا با این تحریم‌ها نشون میده بازداشت شهروندان آمریکایی برای استفاده به عنوان اهرم سیاسی عواقب داره. به گفته وزیر خارجه آمریکا، ایالات متحده هرگز از تلاش برای آزادی اتباع آمریکایی که به ناحق به گفته اونها بازداشت یا گروگان گرفته شدن دست نخواهد کشید. انتشار این خبر در حالی مطرح میشه که یکی از سخنگویان شورای امنیت ملی آمریکا به صدای آمریکا گفته که ایران میتونه از اموال بلوکه شدهش در کره جنوبی برای تهیه اقلام بشردوستانه استفاده کنه. پیشتر بارها بحث آزادسازی 8 میلیارد دلار پول بلوکه شده ایران در کره جنوبی به آزادسازی زندانیان دو تابعیتی ایرانی آمریکایی گره خورده بود. این سخنگو به بخش فارسی صدای آمریکا گفته پولهای ایران برای مواردی از جمله خرید غذا، دارو و یا دیگر مسائل انسان دوستانه در دسترس جمهوری اسلامی قرار میگیره. درآمد حاصل از فروش نفت ایران به کره جنوبی بعد از تحریم‌های آمریکا علیه جمهوری اسلامی در سال 2018 میلادی در 2 بانک کره‌ای مسدود شده. جمهوری اسلامی علاوه بر این در عراق، چین، ژاپن و لوکزامبورگ هم پول‌های بلوکه شده داره. سمیرا قرایی همکارم از استودیو دیگر ما همینجا در واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، میدونم که خودت هم با وزارت خارجه آمریکا صحبت کردی، چه میگن اونها؟ ببین، ما از وزارت خارجه ایالات متحده خواستیم که در این رابطه خبری که اختصاصی صدای آمریکا منتشر کرده بود با ما صحبت بکنند و تایید بکنند این خبر رو. گفتند که کاخ سفید هیچ گونه چراغ سبزی در رابطه با آزادسازی اموال بلوکه شده ایران در کره جنوبی نداده. این یکی از نکاتی است که گفتند. دیگری اینکه هر گونه توافق با جمهوری اسلامی برای آزاد کردن زندانیان دو تابعیتی کاملا کذب محض است، یعنی هیچ توافقی در حال حاضر وجود نداشته. نکته سومی که در جوابیه‌شون به ایران اینترنشنال آمده این هستش که ایالات متحده مصرانه به دنبال این هست که شهروندان خودش رو که در کشورهای مختلف اسیر شدن، گرفتار شدن، به زندان فرستاده شدن، اونها رو آزاد بکنه و جزئیات دیگری هم در این رابطه نمیتونن در اختیار ما قرار بدن و دیگه جزئیات بیشتری هم وجود نداره که بخوان به ما اطلاع بدن. این چیزیه که وزارت خارجه ایالات متحده داره اعلام میکنه. یکی از منابعی که ما در وزارت خارجه داریم هم گفته که این مسئله که خبری که امروز منتشر شده چیز تازه‌ای نیست. میدونیم که پیش از این هم ایالات متحده هرگز در چارچوب تحریم یا در چارچوب بلوکه سازی اموال ایران دسترسی جمهوری اسلامی برای خرید اقلام بشردوستانه، دارو، موارد دیگر رو قطع نکرده بود. یعنی نه در رابطه با تحریم ها، نه در چارچوب تحریمی، نه در چارچوب بلوکه سازی اموال این دسترسی از جمهوری اسلامی گرفته نشده بود. و حالا نکته‌ای که یکی از سخنگویان شورای امنیت ملی ایالات متحده به صدای آمریکای فارسی گفته هم مؤید همینه که میتونه جمهوری اسلامی از این پول برای خرید اقلام بشردوستانه استفاده کنه. در این صحبت‌ها گفته نشده که تمامی این پول رو میتونه یک جا برای این کار استفاده بکنه. یعنی به این معنی نیست که تمامی این اموال بلوکه شده که یک چیزی بین 7 تا 9 میلیارد دلار برآورد میشه رو بتونه جمهوری اسلامی استفاده بکنه. از این منظر این خبر فرق میکنه با اون چیزی که ما چندی پیش شنیدیم. فرداد یک خبر اختصاصی بود که آمده بود که بریتانیا و قطر دارن کمک میکنن تا در ازای آزادسازی زندانیان دو تابعیتی ایالات متحده در جمهوری اسلامی در زندانهای ایران هم بتونه به این پول دسترسی پیدا بکنه و قرار بود که اون زمان کل این پول به یک بانک دیگری در قطر منتقل بشه، یک کشور سومی این وسط باشه تا پولها به اونجا بره و بعد جمهوری اسلامی هم پول نقدی دریافت نکنه، از این پول بره اقلام بشردوستانه بخواد برای خودش تهیه بکنه. حالا نکته‌ای که وجود داره این هست که خب چرا این خبر تا حدودی امروز چشم ما رو به خودش جلب کرده؟ به خاطر حضور رئیس جمهوری کره جنوبی آقای یون هست. یعنی این در این 2-3 روز گذشته از روز دوشنبه اگر در واشنگتن راه رفته باشه احتمالاً متوجه شدی که چقدر پرچم‌های کره جنوبی اینجا نصب شده. روز دوشنبه در کاخ سفید بود.
امروز آقای یون در وزارت خارجه ایالات متحده بود و خب مراسم بزرگی رو اونجا برگزار کرده بود. وزیر خارجه ایالات متحده در کنگره بود. خب میشه به این فکر کرد که این خبر شاید تحت شعاع سفر آقای یون منتشر شده. شاید هم چیز تازه‌ای نیست، ولی وزارت خارجه این خبر رو به این شکل تایید نمی‌کنه. ممنونم از تو سمیرا قراره، خبرنگار ما همینجا در واشنگتن دی سی. سمیرا به سفر رئیس جمهوری کره جنوبی به آمریکا اشاره کرد. تصاویر زنده اتفاقا داریم همین حالا از پنتاگون در ویرجینیا، وزارت دفاع آمریکا، جایی که لوید آستن در کنار رئیس جمهوری کره جنوبی یون سوک یول همین لحظات پیش ایشون وارد پنتاگون شدن. سرود ملی کره جنوبی داره پخش میشه. تصاویر زنده رو می‌بینید از وزارت دفاع آمریکا یا پنتاگون در حومه واشنگتن دی سی در منطقه ویرجینیا. این سفر رسمی رئیس جمهوری کره جنوبی با ضیافت شامی در کاخ سفید همراه بوده و همونطور که سمیرا هم اشاره کرد جای تعجب نخواهد داشت اگه بحث پولهای بلوکه شده ایران در بانک‌های کره جنوبی هم در این دیدارها مطرح بشه. میدونید که ایران مدت هاست به دنبال آزادسازی این 7 یا حدوداً 8 میلیارد دلار دارایی‌هاش در کره جنوبی هست. صحبت‌های مختلفی در مورد شیوه احتمالی آزادسازی این پول‌ها مطرح شده بود، از جمله احتمال استفاده از بانک‌هایی در اروپا که ایران به نظر می‌اومد خیلی با اون راضی نبوده و بیشتر دنبال یک کشور منطقه مثل قطر برای آزادسازی این پول‌ها بوده. حالا صدای آمریکا، بخش فارسی صدای آمریکا امروز گزارشی مطرح کرده که آمریکا حاضرش ظاهراً تحت شرایطی برای استفاده‌های بشردوستانه این پول‌ها رو آزاد بکنه، ولی همونطور که سمیرا هم اشاره کرد پیشتر هم وزارت خزانه‌داری آمریکا، دولت آمریکا به طور کلی محدودیت‌های چندانی برای امورهای بشردوستانه از جمله غذا و دارو مطرح نکرده بود. رئیس جمهوری کره جنوبی رو می‌بینید اینجا در ایالات متحده در حومه واشنگتن دی سی در ویرجینیا، وزارت دفاع پنتاگون در کنار لوید آستین وزیر دفاع آمریکا. وزارت خارجه ایران میگه تهران از هر توافقی برای انتخاب رئیس جمهوری در لبنان حمایت میکنه. حسین امیرعبداللهیان از جناح‌های سیاسی در لبنان خواسته درباره انتخاب رئیس جمهوری جدید به توافق برسن. گفته میشه آقای امیرعبداللهیان در این سفر با رهبران گروه‌های سیاسی لبنان و نمایندگان پارلمان دیدار میکنه و در آخر هم قرار ملاقاتی با جناح‌های فلسطینی داشته باشه. نجیب میقاتی وزیر خارجه لبنان در دیدار با امیرعبداللهیان با استقبال از نزدیکی تهران و ریاض این اتفاق رو تحول مهمی برای لبنان و منطقه خونده. انتخاب ریاست جمهوری لبنان ماهاست که صحنه کشمکش نیروهای نزدیک به حزب الله، گروه مورد حمایت ایران و احزاب مخالفه و حدود 6 ماه این کشور رو بدون رئیس جمهوری گذاشته. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ویرجینیا با ماست. خانم برادوس، چقدر به نظرتون ممکنه این بهبود نسبی روابط تهران و ریاض کمک بکنه به شرایط کم و بیش بی‌ثبات سیاسی در لبنان؟ خب همین دیداری که عبداللهیان داشته داره میگه که سخته بگیم که واقعا نتیجه خواهد داشت، چون که سر همین کاندیدی که عبداللهیان امروز در نشستش مخالفان این کاندید رو، سلیمان فرنجی رو، مخالفانش رو دعوت نکرده بود. همین کاندیدی که عربستان حتی در نشستی که بین عربستان، آمریکا و مصر و قطر صورت گرفته بود، باز هم عربستان مخالفت خودش رو با این کاندیدی که مورد حمایت حزب الله هست و اعلام کرده بود، گرچه مصر خب نظری دیگه‌ای داشته و گفته خب میتونیم بین این نماینده و رئیس ارتش لبنان یکی رو انتخاب کنیم و باید سر این به توافق برسیم. خب این نشون میده اختلافات بین ایران و عربستان سر این که چه کسی باید به قدرت برسه باقی خواهد ماند. با این دعوت و این نحوه دعوت از این اشخاص در نشست عبداللهیان داره اینو به ما میگه. و از طرف دیگه هم خب به نظر من اینجا شاهد یک تغییراتی هستیم در رفتار جمهوری اسلامی در خاورمیانه. نمیتونم اسمشو بذارم تغییر سیاست خارجی، تغییر رفتار در منطقه رو میشه اسمشو گذاشت فعلا، چون که نمیدونیم واقعا تعریف سیاست خارجی رو به حسب تعریفاتی که داریم بگیم الان تغییر سیاست خارجی داده. و این رو به نظر من در چند تا مورد باید نشون بدیم که چرا داره تغییر میکنه سیاست جمهوری اسلامی در خاورمیانه. یک،
مورد اولش اینه که خب با توافقاتی که بین عربستان صورت گرفت با میانجیگری چین، سیاست جمهوری اسلامی در منطقه سیاستی که در خدمت سیاست‌های چین داره میره جلو. برای همین هم هست خب مجبور بر حسب اون سیاستی که چین تعریف کرده ثبات منطقه‌ای همسو و همراه برای چین رفتار کنه. و اینجاست اگه یادمون باشه خب همیشه ما حتی اگه درست یادم باشه ظریف همیشه میگفت که خب سیاست خاورمیانه و تصمیمات کشورهای خاورمیانه برای خود کشورها بگیرن، آمریکا یا کشورهای خارجی نباید برای ما تصمیم بگیرن و در جلسات ما شرکت کنن. خب می‌بینیم کاملا در مورد چین تصمیم متفاوته و چین میتونه حتی تصمیم گیرنده نهایی تصمیمات بین عربستان و سعودی باشه. این یکی از مورداست. مورد دوم این که خب وضعیت اقتصادی جمهوری اسلامی نمیذاره اون قدرتی رو که میخواد در منطقه داشته باشه. برگردیم به کشورهایی که جمهوری اسلامی در اون قدرت داشت و نفوذش زیاد بود: عراق، لبنان و سوریه. خب اگه الان نگاه کنیم هر یک از این کشورها رو بخوایم تحلیل کنیم، می‌بینیم که هر یک از این کشورها سیاستش و اقتصادش و شکست اقتصادی و سیاسیش و مردمش مقصر اصلیش رو ایران میدونن، جمهوری اسلامی میدونن. برای همین هم هست چون که اون اقتصاد رو نداره جمهوری اسلامی که بخواد حمایت کنه از این گروه‌ها، چه در بنبست اقتصادی و سیاسی که لبنان داره، چه در بازسازی سوریه‌ای که بشار اسد الان به کشورهای عربی احتیاج داره، و چه در شکست‌های سیاسی و اقتصادی که عراق داره. اینها همه موردایی هستن که جمهوری اسلامی به خاطر اون ضعف اقتصادی نمیتونه کمک کنه، باعث میشه این کشورها خودشونو به کشورهای عربی منطقه که اینجا اقتصاد قدرت اوله داره حرف میزنه به خودشون نزدیک کنن. و مورد سوم همون بیشتر شدن اون هویت ملی هر یک از این کشورها. یه هویتی است که هویت عربی منطقه است که بعد از دوره ناصر به نظر من اولین باره که هم در تلویزیون شما در مورد صحبت کردم که چجوری این هویت باعث میشه که در منطقه خاورمیانه ما بیشتر کشورهای عربی رو ببینیم که به هم دیگه دارن نزدیکتر میشن و در این چارچوب منافعی برای ایران وجود نداره و جمهوری اسلامی هم سعی میکنه اون نفوذش رو که از طریق گروه‌های میلیشیایی صورت گرفته بود کم نکنه. برای همین داره چنین بازی رو انجام میده. ولی باید دید در نشست‌های آینده لبنان اصلا ایران میتونه حضور داشته باشه، مثل سوریه که میدونستیم در نشست قبلی برای آینده سوریه ترکیه و سوریه و روسیه نشست داشتن. بعداً با اعتراض ایران به وزیر خارجه ترکیه که در مورد صحبت کردن، بعداً ایران وارد جلسات شد. حالا در مورد لبنان هم هنوز از ایران دعوت نشده که برای آینده لبنان در گفتگوهایی که بین آمریکا و فرانسه و قطر، مصر و عربستان هست ایران اصلا بیاد در اون جلسه شرکت کنه. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ویرجینیا. واشنگتن پست با دست پیدا کردن به اسناد فوق سری اطلاعاتی دریافته، سرویس‌های جاسوسی آمریکا حدود 4 ماه پیش متوجه شدند چین ساخت و ساز در یک تأسیسات نظامیش رو در امارات متحده عربی از سر گرفته. بعد از اینکه بایدن پارسال گفت حضور نظامی چین در امارات تهدیدی برای روابط آمریکا و این کشور به حساب میاد و امارات این پروژه رو متوقف کرد، سفارت چین در واشنگتن هم گفته آمریکا با 800 پایگاه نظامی برون مرزی در مقام انتقاد از دیگران نیست. در این اسناد اومده که این اقدام بخشی از تلاش ارتش چین برای ایجاد یک شبکه نظامی جهانی به نام پروژه 141. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن اینجا در استودیو با ماست. چه شد به نظرتون که یک دوره‌ای بعد از نگرانی‌های آمریکایی‌ها، اماراتی‌ها متوقف کردن این فعالیت‌ها رو و حالا دوباره از سر گرفتن؟ خب این برمیگرده به اینکه کشورهای منطقه عربستان، امارات، کشورهای منطقه خلیج فارس دارن سعی میکنن که همچنان یک تعادل بین همکاریشون و اتحادشون با آمریکا از یک طرف از طرف دیگه با چین حفظ بکنن و هرچند که به نظر میرسه برای مدتی در زمینه ساخت و سازهای مشکوک در بندر الخلیفه توقف‌های ایجاد شده بود، ولی به نظر میرسه که این ساخت و ساز همچنان ادامه داره. شاید تا یه حدی به خاطر این برمیگرده که به این نکته که اصولاً استراتژی چین این هستش که اول تأسیسات غیر نظامی درست بکنه و بعداً اونا رو تغییر کاربری بده به نظامی. یعنی به سبکی پیش بره که هر چقدر هم که آمریکا بتونه مدارک و شواهدی رو به اماراتی ها نشون بده که به نظر ما این تأسیساتی که قراره ساخته بشه کاربرد نظامی داره، ولی همچنان اماراتی ها قانع نشده باشن که از نظر امنیت ملی برای اونا خطری محسوب میشه. ولی در سال 2016 شرکت کشتیرانی چینی کاسکو یک قرارداد 738 میلیون دلاری با بندر الخلیفه
دولت ابوظبی امضا کرد که یک ترمینال کانتینر بر اونجا درست بکنه و در این حال 35 سال عملیات این ترمینال رو به طور کامل در اختیار بگیره. از همون زمان یه مقدار آمریکا مشکوک شد، ولی شواهدی رو بالاخره در سال 2021 به دست آورد که در کنار ساخت و سازهایی که انجام می‌شده یک قسمتی هم داره با مشکوک هستن به اینکه کاربرد نظامی داره، یک ساختمونی که با زیربنای خیلی بزرگ و با کندن زمین داره درست میشه و این نگرانیشون آمریکایی‌ها به اون زمان به صورت مستقیم در 2 مکالمه تلفنی که رئیس جمهور بایدن داشت با ولیعهد ابوظبی منتقل کردن و سفرهایی که مقامات آمریکایی داشتن و بازدیدهایی که از منطقه داشتن، ظاهرا اون زمان بالاخره تونستن قانع بکنن اماراتی‌ها رو که این ساخت و ساز متوقف بشه. ولی همونطور که به نظر میرسه که دوباره این کار انجام شده به خاطر اینکه به هر حال چینی‌ها هم دارن این منافع خودشون رو در منطقه پیش میبرن. چینی‌ها بیش از پیش دارن به خاورمیانه، به نفت خاورمیانه وابسته میشن. 45% نفت وارداتی چین از تنگه هرمز میگذره و بعد از اقداماتی که در جیبوتی در دهانه باب المندب انجام دادن در سالهای دهه پیش، حالا دنبال این هستن همونطور که پیش بینی میشد که یک جای پای محکمی در تنگه هرمز داشته باشن. و هر چقدر هم که آمریکا در این زمینه نگران باشه و این نگرانی خودش رو منتقل بکنه، پایگاه‌های نظامی آمریکا اونجاست از چندین ساله. همین غریب نیستش که در یک کشوری، حالا امارات شاید مثل بحرین و قطر اونقدر پایگاه‌های مهم آمریکا نباشه، ولی خیلی آمریکایی‌ها نقش دارن در امارات هم. غریب نیستش که یک طرف آمریکایی‌ها باشن، فاصله مثلا 20 کیلومتر اونورتر چینی‌ها قرار داشته باشن. خیلی خیلی غریبه. 20 کیلومتر که در بندر فجایره ناوهای چینی در کنار ناوهای غربی پهلو میگیرن. و حالا میگم بندر فجایره رو فرمودید یا جبل علی؟ فجایره. جبل علی هم همینطور حضور مرتبی دارن چینی‌ها. در پایگاه الزفرا که فاصله نه چندان زیادی از الخلیفه داره، یک وینگ 380 نیروی هوایی آمریکا مستقل هست، سال‌هاست که اونجا هست که هواپیمای شناسایی اونجا از فعالترین یگانه‌های شناسایی آمریکا در جهان هستش. بسیار حضور نظامی مهمی داره آمریکا. هواپیمای F-22 اونجا مستقر بوده و نگران این هستش که این بندرهایی که در اختیار چین هستش و طبق قوانین چین شرکت‌های چینی موظف هستند در صورت لزوم به ارتش چین کمک برسونن، کمک‌های پشتیبانی، لزومی نداره که یه خیلی پایگاه نظامی خیلی پر رنگ و لعابی درست بکنه در حد یک ایستگاه تدارکاتی و پشتیبانی که در صورت لزوم سوخت غذا، ملزومات و سرویس‌های تعمیر و نگهداری رو برای ناوگان چین تامین بکنه کافی هستش. این چه تصویری به ما میده از محاسباتی که کشورهای به خصوص حاشیه خلیج فارس مثل امارات متحده عربی دارن در مورد آینده ژئوپلیتیک منطقه که یکی از مهمترین متحدان سنتی آمریکا پایگاه عملا میده به چینی‌ها؟ و از یه طرف منافع مالی هستش. چین و کشورهای عرب خلیج فارس بسیار نزدیک شده منافع مالیشون به هم در ابتکار کمربند و راه چین. اماراتی‌ها و عربستان سعودی سرمایه گذاری کردن، سرمایه مشترک دارن، منافع مشترک دارن و این گره خوردن منافع این کشورها با چین که تا یه حدی هم از طرف چین عمدی بوده، ما می‌دونیم که این ابتکار داشته، کشورهای فقیر رو با کمک‌های مالی و وام به خودش وابسته می‌کرده، کشورهای غنی رو با در حقیقت اشتراک سرمایه‌گذاری و منافع مشترک. و خب هم مجموعه اینها باعث میشه که این کشورها بالاخره چون به فکر منافع خودشون هستن و از طرف دیگه می‌بینن که آمریکا داره توجهش بیشتر از منطقه خاورمیانه به منطقه پاسیفیک اقیانوس آرام جلب میکنه، میخوان این تعادل رو در منطقه حفظ بکنن و این تعادل شامل روابط بهتری هم با کشورهایی مثل ایران هم میشه. ممنونم از شما فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی اینجا در استودیو. بعد از تماس تلفنی بین رئیس جمهوری چین و ولادیمیر زلنسکی، پکن اعلام کرده نماینده‌ای برای حل مناقشه اوکراین تعیین می‌کنه. دبیرکل ناتو امروز با اشاره به اولین تماس رهبران چین و اوکراین گفته پکن بهتر بود پیش از این جنگ غیرقانونی مسکو رو محکوم می‌کرد.
من از تماس بین رئیس جمهور زلنسکی و رئیس جمهور شی استقبال می کنم. همچنین فکر می کنم مهمه که چین شناخت بهتری از چشمانداز اوکراین پیدا کنه. این مسلمه که چین نتونسته جنگ غیرقانونی و تهاجم روسیه به اوکراین رو محکوم کنه. صحبت‌های ینس استولتنبرگ دبیرکل ناتو رو شنیدیم درباره تلاش چین برای میانجیگری در جنگ اوکراین. اما در هفته‌های پیش پکن بارها گفته با برنامه موسوم به ابتکار امنیت جهانی به دنبال راه مسالمت‌آمیز مناقشه بین کشورها از طریق گفتگوه. تلاش‌های دولت چین برای ظهور به عنوان میانجی صلح در حالیه که این کشور خودش درگیر مناقشه جدی با تایوان، مناقشه‌ای که در پی اعلام حمایت آمریکا از تایوان در برابر چین جدی‌تر هم شده. مدتی پیش گفتگویی داشتم با پائولو فون شیراخ، کارشناس امور بین‌المللی، و نظرش رو درباره مناقشه چین و تایوان پرسیدم. اگر به قدرت نظامی چین در سراسر تنگه تایوان نگاه کنیم، می‌بینیم به میزان قابل توجهی چشمگیره. مطمئن نیستم در صورت حمله چین به تایوان، ایالات متحده بتونه به سرعت و قاطعانه در این امر مداخله کنه. تایوان کشور ضعیفیه که این غم‌انگیزه. ساختار دفاعی تایوان به شکلی نیست که بتونه با اطمینان زیاد از حمله چین جلوگیری کنه. یعنی اگه چین به تایوان حمله کنه، تایوان قادر به مقاومت نیست. از اونجایی که آمریکا قدرت زیادی در این منطقه نداره، تایوان هم نمیتونه به مداخله آمریکا اتکا کنه. نیروی دریایی ما کوچیک شده و دارایی‌های زیادی هم نداریم. باید چه کار کنیم؟ آیا قراره به خاطر تایوان جنگ جهانی سوم رو شروع کنیم؟ نمیدونم. حالا همه چیز به محاسبات چین برمیگرده. به نظر میرسه چینی‌ها در ارزیابی میزان ریسک فعالیت‌هاشون بسیار خوب هستند. ببینید در دریای جنوب چین چه کار می‌کند. چینی‌ها جزایر کوچک اون منطقه رو تصرف کردن و کسی هم چیزی نگفته. کسی سعی نکرده اونها رو از اونجا بیرون کنه. البته موضوع تایوان خیلی جدی‌تره، اما چین هم از نظر نظامی داره قوی‌تر میشه و فراموش نکنیم تایوان درست در نزدیکی خط ساحلی چین قرار داره. از آقای شیراخ همینطور نظرش رو درباره ایران پرسیدم. مشخصاً اینکه آیا جهان ممکنه به این نتیجه برسه که باید آماده هسته‌ای شدن ایران بشه؟ اینطور به نظر میرسه. متاسفانه هرچقدر زمان بیشتری میگذره راه دیگه ای نمیبینم. احتمال احیای توافق هسته‌ای با ایران خیلی دور به نظر میرسه. یادتون نره که توافق هسته‌ای که در دوره ریاست جمهوری اوباما و وزیر خارجه جان کری شکل گرفته بود، موقت بود. یک توافق قطعی نبود که بتونه ایران رو از دستیابی به هر گونه برنامه هسته‌ای منع کنه. فقط برای این بود که برنامه هسته‌ای ایران رو برای چند سال متوقف کنه و این بهترین کاری بود که میتونستیم انجام بدیم. و حالا توافق رو نداریم و من هیچ احتمالی از سوی دولت بایدن برای احیای اون نمیبینم. ابتدا تلاش کردن، اما بعد اعتراضات مدنی در ایران شکل گرفت. میدونیم چه اتفاقاتی رخ داده و دخترانی که کشته شدن. اتفاقهای بعد از اون وضعیتی رو ایجاد کرده که برای ایالات متحده شرایط مذاکره با ایران رو غیر ممکن کرده. بنابراین تصور میکنم کم کم ایران داره ادامه میده و هسته‌ای میشه. فرمانده ارشد نیروهای آمریکایی در اروپا به کمیته نیروهای مسلح مجلس نمایندگان کشور گفته اوکراین در آستانه ضد حمله علیه نیروهای روسیه در موقعیت خوبی قرار داره. ژنرال کریستوفر کالی گفته اوکراین تجهیزات مورد نیازش رو برای ضد حمله بهاره دریافت کرده که شامل بیش از 98% خودروهای جنگی میشه که بهش وعده داده شده بود. کالی همچنین گفته درباره روسیه از زمان آغاز جنگ در حال حاضر شمار نیروهای زمینی کشور بیشتر از آغاز جنگ و تلفات سنگین بر ارتش این کشور اثر چندانی نداشته. در اسناد افشا شده اخیر پنتاگون شمار تلفات روسیه از آغاز تهاجم تا 2 ماه پیش 43,000 نفر ذکر شده، اما همون زمان ژنرال مارک میلی رئیس ستاد مشترک نیروهای مسلح آمریکا گفت شمار کشته‌های هر یک از طرفین جنگ حدود 100,000 نفره. ژنرال کابلی همچنین گفته روسیه با اینکه 80 جنگنده خودش رو در این مدت از دست داده هنوز هم 1000 فروند هواپیمای جنگی در اختیار داره. هوشنگ حسنیاری تحلیلگر مسائل نظامی با ماست. آقای حسنیاری، تحلیل‌های مختلفی در این مدت شنیدیم از میزان توان دو طرف، چه اوکراینی‌ها به مدد حمایت‌های غربی چه روس‌ها، اما این جنگ بیش از 1 سال ادامه پیدا کرده. چه تصویری میشه دید واقع گرایانه از مسیر نهایی این جنگ؟
درود بر شما و درود بر ملت دلیر ایران. حرف شما کاملا درسته در این مورد که روسیه خب به طبع از اونجایی که سودای ابرقدرتی جهان رو داشت سالها مبالغ بسیار بسیار هنگفتی رو صرف تجهیز خود کرد و خرید و انباشتن تجهیزات نظامی. ولی از اونجایی که جنگ اوکراین به روشنی نشان داد که روسیه اون قدرتی که مدعی اون بوده نیست، در نتیجه این جنگ باعث شد که ضعف‌های روسیه به طور کامل شناخته بشه توسط آمریکا و دیگر اعضای ناتو و به همین خاطر هست که امروز آمریکایی‌ها و دیگران به این نتیجه رسیدن که اگر تسلیحاتی رو که نیروهای اوکراینی نیازمند به اونها هستند به دست بیاورن، قادر خواهند بود که نیروهای روسیه رو از خاک خود بیرون کنن و به نظر من این یک اطمینان خاطر بسیار بسیار مهمی است که هم در اوکراین به وجود اومده و تا حد زیادی در بین کشورهای ناتو. بنابراین اگر که اوکراینی‌ها بتوانند با تسلیحاتی رو که به دست میارن و تسلیحات بیشتری رو که به دست خواهند آورد از جمله هواپیماهای پیشرفته احتمالاً در آینده نزدیک، قادر خواهند بود که نیروهای روسیه رو به طور روشن شکست بدهند و چون شکستی میتونه تبعات بسیار بسیار مهمی نه تنها در اروپا که در سطح جهان داشته باشه و حتی بر مواضع چین هم میتونه تاثیرگذار باشه. اگر که بنده رجوع بکنم به 2 مصاحبه‌ای که قبلا داشتین در مورد چین، بنابراین این جنگ میشود گفت که به نوعی جنگ سرنوشت سازی است که میتونه رقم بزنه روابط بین الملل رو تا چند دهه آینده. ولی آقای حسنیاری، ما از جنگ جهانی دوم به این سمت هیچ کدام از قدرت‌های هسته‌ای رو نداشتیم که عملاً شکست سنتی در جنگی بخورن. اینطور نیست؟ یعنی میخوام اینو بپرسم که اون کارت هسته‌ای رو که همیشه روسیه در دست داره چقدر میتونه باعث نگرانی بشه؟ خب نگرانی به وجود داره به خاطر اینکه ولادیمیر پوتین در چندین نوبت حرف از به کاربرد سلاح‌های هسته‌ای زد، به سلاح‌های تاکتیکی رو به خصوص بیان کرد. بنابراین این یک احتمالی است، هرچند که به نظر من احتمال ضعیفی خواهد بود به خاطر اینکه خب روسیه تنها کشور هسته‌ای جهان نیست، کشورهای دیگری در مقابل وجود دارن. ولی همین که بحثش رو پیش بکشه و تکرار بکنه خود باعث نگرانی است. از طرف دیگر هرچند که به گفته جناب عالی قدرت‌های هسته‌ای شکست کامل نخوردن و شکست سنتی نخوردن، ولی خب دیدیم به عنوان نمونه زمانی که شوروی در اوج قدرت خود بود و اون اوج کم کم داشت به طرف افول مسیر خود رو تغییر میداد، با حمله به افغانستان دیدیم که ضعف‌های اساسی خود رو نشان داد و به همین خاطر هست که جنگ افغانستان رو و شکست شوروی در اون جنگ رو میشود یکی از نشانه‌های روشنی بیان کرد که باعث شد که شوروی در نهایت از هم پاشیده بشه. البته فاکتورهای دیگری بودن، عوامل دیگری هم بودن، ولی هرچند که طالبان در اون زمان قدرت چندانی نداشتن، مجاهدین در افغانستان و نیروهای خارجی آمریکایی، سعودی و دیگران که به مجاهدین افغانی کمک می‌کردند در اون زمان از نظر نظامی به خصوص، توانستن ارتش روسیه رو، یعنی از نظر ارتشی که دارای تسلیحات به اصطلاح متعارف بوده، اون ارتش رو شکست بدن با تجهیزاتی نظیر استینگر ضد هوایی که آمریکا در اختیار اونها قرار داد و شوروی در نهایت مجبور شد که خاک افغانستان رو ترک بکنه. در مورد اوکراین هم ممکن هست که بسیار محتملی که چنین سناریویی محقق بشه، به خاطر اینکه اوکراینی‌ها نشان دادن که در بیش از 1 سال گذشته در این جنگی که در فوریه سال پیش
شروع شد توانستن نیروهای روسیه رو نه تنها جلوی پیشرفت اونها رو بگیرن، بلکه در بسیاری موارد اونها رو به عقب برانن و به خصوص اگر نگاه بکنیم به منطقه شرق اوکراین در اطراف شهر بخمود می‌بینیم که روس‌ها هزاران سرباز خود رو در اون منطقه از دست دادن بدون اینکه بتوانند این منطقه رو در تحت اشغال خود در بیارن، هرچند با حضور نیروهای بسیار زیاد و همینطور نیروهایی که شبه نظامی رو که در طی سالهای گذشته در این منطقه به کار گرفتن. بنابراین یک قدرت اتمی میتونه شکست بخوره، هرچند که همچنان صاحب توان هسته‌ای میتونه باشه. خب خود آمریکایی‌ها ویتنام رو ناچار شدن ترک کنن و کشورهای دیگری نظیر اونها. ممنونم از شما هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی. مراسم وداع با پیکر ناصر پاکدامن امروز در گورستان پرلاشز پاریس با حضور دوستان و نزدیکان این نویسنده و پژوهشگر ایرانی برگزار شد. ناصر پاکدامن روز سه‌شنبه در 92 سالگی در پاریس درگذشت. از این استاد دانشگاه و عضو پیشین کانون نویسندگان ایران کتاب‌های قتل کسروی و نامه‌های صادق هدایت به حسن شهید نورایی به یادگار مونده. شهرام قنبری از دوستان ناصر پاکدامن میگه او مظهر مقاومت در برابر استبداد دینی بود. نیلوفر پور ابراهیم گزارش میده. دوستان و نزدیکان ناصر پاکدامن، نویسنده، پژوهشگر و اقتصاددان ایرانی در پاریس روز پنجشنبه با او در قبرستان پرلاشز خداحافظی کردند. آقای پاکدامن به دنبال یک دوره بیماری سرطان هفته گذشته در بیمارستانی در پاریس درگذشت. آقای پاکدامن توی این سالهای گذشته در پاریس فعالیت‌های بسیار زیادی رو داشت. بعد از اینکه در دهه 60 به فرانسه اومد و زندگی در تبعید رو آغاز کرد، در کنار دیگر روشنفکران و همینطور نویسندگان ایرانی در تبعید ابتدا کانون نویسندگان در تبعید رو شکل داد. با همکاری محسن یلفانی نشریه چشمانداز رو به راه انداخت و سعی کرد که فعالیت‌های فرهنگی و ادبی خودش رو در کنار فعالیت‌های دانشگاهی و تدریس در دانشگاه پاریس 7 پاریس ادامه بده. میدونیم که بسیار فعال بود. دوستان و نزدیکانش او رو مظهر مقاومت در برابر استبداد دینی میدونن. ناصر پاکدامن استاد اقتصاد دانشگاه و در اصل اقتصاددان و جمعیت شناس بود در دوران تحصیلش، ولی بجز کار دانشگاهیش که بعد از اینکه آمد اینجا شروع کرد دوباره و چند سالی طول کشید این کار، اصولا ناصر مظهر یک مقاومتی بود در برابر این قدرت تازه‌ای که استبداد مذهبی بود. این مقاومت رو تو عرصه‌های مختلف می‌کرد، هم در فعالیت‌های سیاسیش و هم به خصوص یک نوع مقاومت فرهنگی در کنار ساعدی در الفبا و بعد با راه انداختن چشمانداز به همراه محسن یلفانی که 20 سالی انتشار چشمانداز طول کشید و چشمانداز در حقیقت به نوعی یک نشریه بود که تریبون این مقاومت بود، جز مجموعه تولیدات فرهنگی تبعید بود که نسبت به این مقاومت خیلی حساس بود. بنابراین ناصر دغدغه اصلیش همین موضوع بود، اینکه تمام جنبه‌های عرفی و لاییک و غیر مذهبی زندگی فرهنگی ایرانی‌ها رو پایمال شده میدید در اون رژیم، در رژیم جمهوری اسلامی و در مبارزه با این به خصوص که یک رژیم زن ستیزی هم بود و آقای پاکدامن خیلی خیلی نسبت به این موضوع حساس بود و در همه مبارزات زنان به هر صورتی سعی میکرد شرکت بکنه و بنابراین من ناصر رو مظهر این مقاومت میدونم در این سالها. از ناصر پاکدامن کتاب‌ها و جزوه‌های متعددی به جا مونده که مهمترین اونها قتل کسروی و نامه‌های صادق هدایت به حسن شهید نورایی هست. البته خیلی ها منتظرن تا ببینن آیا نتیجه کارهای پژوهشی دیگه‌ای که او در این سالهای گذشته بر روی اونها کار می‌کرده پس از مرگ اون منتشر خواهد شد یا نه. نیلوفر پور ابراهیم، ایران اینترنشنال، پاریس.
شورای امنیت سازمان ملل تا دقایق دیگه قطعنامه محکومیت ممنوعیت کار زنان در دفاتر این سازمان رو در افغانستان به رأی میذاره. پیشنویس این قطعنامه که توسط ژاپن و امارات متحده عربی تهیه شده از طالبان میخواد سرکوب حقوق زنان و دختران رو فوراً متوقف کنه. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل با ماست. مریم، جزئیات بیشتر به ما بده در مورد این قطعنامه و احتمال تصویبش. فرداد، پس از بیش از یک ماه مذاکرات سخت، بالاخره اعضای دائم و غیر دائم شورای امنیت با هم بر سر پیشنویس این قطعنامه به توافق رسیدند. میان کشورهای روسیه و چین در یک سو و کشورهای غربی که جزء کشورهای عضو دائم هستند در سوی دیگر اختلافات زیادی بر سر این قطعنامه وجود داشته. پیشنویس این قطعنامه در واقع، ولی بالاخره اعضای شورای امنیت با هم بر سر این قطعنامه به توافق رسیدن و تا لحظات دیگر این قطعنامه در همین سالن پشت سر من به رأی گذاشته خواهد شد. این اولین باری هست که از زمان به قدرت رسیدن طالبان در افغانستان شورای امنیت سازمان ملل چنین قطعنامه مهمی در مورد اعمال محدودیت‌ها و ممنوعیت‌ها بر زنان افغانستان به تصویب میرسونه. این قطعنامه محکوم میکنه رفتار طالبان مبنی بر محدودیت هایی که بر زنان افغانستان وضع کرده، چه محدودیت های آموزشی، حق تحصیل، کار و همچنین کار در دفاتر سازمان ملل که واکنش شدید جامعه جهانی و اعضای شورای امنیت رو برانگیخت. قرار هست که در این قطعنامه از کشورهای جهانی خواسته بشه تا از نفوذ خودشون استفاده بکنن، تا به طالبان فشار بیارن تا این محدودیت ها رو لغو بکنن. در این قطعنامه همچنین ذکر شده که در تاریخ سازمان ملل متحد چنین محدودیت هایی وجود نداشته و باید این محدودیت ها هر چه زودتر لغو بشن و اینکه قبل از اینکه دبیرکل سازمان ملل 2 روز دیگر به دوحه سفر بکنه و با فرستادگان ویژه کشورهای مختلف دیدار بکنه، این قطعنامه تصویبش بسیار مهم خواهد بود و تأثیر مهمی بر رفتار طالبان و آینده مردم افغانستان مخصوصا زنان خواهد داشت. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. ممنون که بیننده برنامه 24 هستید از مقر آمریکایی ما اینجا در واشنگتن دی سی. برنامه رو با تصاویری زنده از کارزار انتخاباتی دونالد ترامپ در شهر منچستر در ایالت نیو همشایر به پایان می‌بریم. قرار آقای ترامپ تا لحظات دیگه وارد پودیوم بشه. این اولین حضور آقای ترامپ در یک کارزار انتخاباتی از زمان اعلام نامزدی بایدن.